خب بر فراز قله کهون هوا داره برف و تگرگ و بارون و همه چی رو با هم داره میزنه. برف، یه مقدار هم هوا خطرناک شده. و اینکه ساعت چنده بچه‌ها؟ ساعت 5:45 دقیقه. 5:45 دقیقه صبح بر فراز قله کهون. نظر شما منظر از این زیباتر داریم؟ بهش نیست؟ قشنگ رویایی شد. جای همه دوستان عزیز خالی. دعوان دارم میکنم پس دارم. بیاین بالای